گو الله پاکی ناما درود و رهبات واجه برات و آتونی گوهارا. من امید هر جایی که هستش می دل و چشم جان سلامت ببید. ما مرچی اعتن یک کارگاهی و یک کارآفرینی لطف به شما معرفی بکنه. یک جوان بلوچی که با استفاده از همت و توان وقت کارگاه خیاطی درستی کرد و دارید کار کن و ای حرفه و تخصص بوده به چندین نفر هم یاد داده و پاوان ایجاد شغلی کرده. این جوان ما لطف به شما معرفی بکنه. البته دیگر این واجه به ما معرفی کو و ما یه این کارگاه بررسی کرد و دیستیم و لطفی گزارش انشالله بگیریم و به شما تقدیم کنیم. یک بحری چه گزارش گندین و برگردیم و ما هو رو همراه به تمایی جوان بلوچ کارآفرینه به شما معرفی کنیم. اینا که شما گندید ما یهتای مروچی کارگاه خیاطی و یکی از جوانان بلوچی که این حرفه و شغل خیاطی یاد گرفته و به دیگران هم داری به صورت رایگان یاد دادن و ایجاد شغل کرده به خیلی از آدمانی که به هر حال نیازمند شغل بودن. ما یهتای گوی واجه که به ما معرفیش کرده و ما یهتای زاهدان که بگندینی که این تو اصلا چی بود که واردی حرفه بوده. آقا سلام، وقتت بخیر. وجهت شما و تا رو به دوربین ما معرفی بکنم و ماشما گپوتران. ابوبکر حسنزی هستون، ساکن زاهدان. ابوبکر حسنزی مارش گوشته که شما یک کارگاه خانگی جته و ادانم که ما یهتن البته همین اول بگوشم که منزل و یک دواری واجهند و کارگاهی هم در منزل و یه حرفه یاد گرفت و هم در منزل و تی کارگاه خانگی ایجاد کرد و داری کارآفرینی کن. ما رو بگوش ابوبکر شما چند سال این حرفه یاد گرفته و چی بود که اصلا به فکر ایجاد کارگاهی بود و ایدان داری کار کنه؟ من تقریبا 10 سال مشغول به خیاطی بودم. تقریبا 2 سال من شاگردی کردم، این کار یاد گرفتم به هر نحوه بود. قبل مثلا چاوارتون و بعدتون زدن تغلطون مثلا آتون زدن. اذا شرای جوری هات مغازه و شان پول پیش و شام باگوشین پول پیششم خیلی زیاده، دست کمه دستوال کمه مجبورت مثلا تی کار رواج دهند هرچون بوده به گوی مشکلات اقتصادی که هست مجبورتون تی کار رواج دهند که این تصمیم ما گرفته. در مورد ابوبکر یک چیزی که خیلی جالبه و وقتی به ما معرفیش کوی واجه گوشتش همچین شخصیه با این خصوصیت و داری به این سبک کار کن. برای من جالبت خیلی که ای آقا داری این حرفه و شغل و تکیواتی یادی گرفته چه دیگران و داری کار کن به 10 نفر هم به صورت کاملا 100% رایگان آموزش داده و این حرفه وقتی با ما انتقال داده آوان هم یاد گرفته و هر کدامش بالاخره باش ایجاد شغل بوده و درآمد پایداری پاوان ایجاد بوده. ابوبکر شما ما رو بگوش که این فکر و ایده که شما به دیگران رایگان آموزش بده حرفه خیاطیه کجاش شکل گی و چند نفرت آموزش داده؟ من قبلا مثلا ما دیگه جوانان کاریم دیگه رایگان تمام چیز ما یاد داد. خیلی آدم خوبیت، خدا رحمتی کن، خیلی آدم خوبیت. بعد من مایی راه رین دیگه فقط دعای خیر بی من تا الان که هستون دعای خیره که همه دعای خیرم بس دیگه رایگان دیگه به خاطر میش من کار. یعنی این شما استاد داشته الان به رحمت خدا رفته دیگه ها؟ ابوبکر حرفش استاد و به صورت رایگان یاد گرفته و به هر حال بری ایجاد شغل بوده و همین کار هم داری الگوی به الگو برداری کرتش استاد و داری به دیگران هم یاد دادن. چند نفر ابوبکر یاد داده شغله؟ تقریبا 10 نفر بیان از جمله نیبراس و انون نیناکوزک هم هست. خیلی هم خوب. البته من آمار دارم چند نفر هم مثلا بودن که ابوبکر آوان یاد داده آوان حاضر به پرداخت هزینه هم بودن ولی واجه قبول نکرده. ایشی باز به هر حال یک امتیاز خیلی خوبی و دل توهین واجه داره. از مشکلات کارت گوشه ابوبکر و سالانت چونکات تهیه کرده چرخان قیمتش تا جایی که من زانون گران این تو ایشان هم بالاخره سخت مقدار تهیه کنگش. والا مشکلات الان مچ زنه مثلا قبل گوشتنی ولی چیزهایی هست
که کار ما حمایت نبی وشتون قسمت های محرومی هستم مثلا اگه بیان دیدن کنن جوان راحت تان هر مشاغلی بیان چکنن فقط حمایت بیان این چرخ هم بقول کار کردن زحمت کشتن یا گوشنده زحمت مثلا چرخ گفتم مثلا هر چی خیاطی هست ما تمام ملتی زحمت گفتم مثلا حمایت چیزی نبود. من 6 ماه دا کار کوي استاد ابوبکر من دا مفتی آتدان خدا را شکر بانده پوشه من استاد بیم پوات کارو کاسبی پوت جوره کوي استاد ابوبکر हमें अजियती ना अव्वल कश्ता गुरा कम खूब था कारो कासिबी पो जोर करता और निदा मकान मा गोंडे निदारा के कम मिठू तरक बूते न मा 200 नफर 4 नफर देगा शागिर्द चुनिया या तदाता तंगता उनकम में जा तंग किताब मा 2 नफर पहले न में शागिल कार کنن یکی مثل ابوبکر عزیز در منزل وقت یک اتاق تبدیل به کارگاه کرده به صورت کاملا رایگان این حرفه که چه استاد وقت یادی گفته و استادی بوده الگوی آقا حرفه وقتی به 10-12 نفرم آموزش داده انتقال داده یادی داده آمانه و آوانم هر کدام توانستن وقتش با وقت ایجاد شغل کنن و درآمد پایداری به وجود بیارن تو زندگیش هم به چرخ ایشی یک کار توهین و یک جهد و کوششه که آقا کرده و ثواب توهینم یا آقا را رسیده و ما هم چه مسئولین روته که آقای ابوبکر و امثال ابوبکر که کم هم نه هم شانه حمایت بکنه به هر حال پرداخت وامی کمک خرید به هر حال تجهیزاتش در کارگاه به نظر اون توانشانه هم ایجاد انگیزه بکن برش هم زمینه را برای تربیت و یادگیری تعداد بیشتری فراهم بکنه و من لطفاً که مسئولین حالا بخصوص مسئولین کمیته امداد استان حتما یک فکر باحالی واجب بکنم و ابوبکر و امثال ابوبکر حمایت بکن. ابوبکر ما پشما آرزوی موفقیت کن انشالله که همیشه کارت موفق بی و خیر و برکت هم در کار شما ببینید. چشی که گذاشت تا گمه هور همراهتیم ما چشما باز منتوار و دستبندی کن چشما هر جایی که هستید مدام سلامت باتید الله میارید. خدا حافظ.